سلام، به بخش پرسش و پاسخ بورسی خوش اومدید. من علی زارعی هستم و در کانال یوتیوب خودم به سوالات شما پاسخ میدم. این بخش جدیدن راه اندازی شده و سوالات خوبی که قابلیت پاسخگویی به عموم مردم را داشته باشه در این قسمت پاسخ داده میشه. لطفا سوالات خودتون رو توی کامنت ها بنویسید، اون خوبا شما جدا میکنیم و حتما جوابش رو به این صورت به شما خواهیم داد. به خاطر اینکه وقتی شما یک سوالی را توی دایرکت از من میپرسید یا توی کامنت مینویسید، شاید چند نفر بیشتر اون را نبینن جوابش را، ولی وقتی که من میام یک سوالی را به این صورت براش ویدیو میسازیم، یعنی براش هزینه میکنیم، وقت میذاریم و تیم ما در هر حال یک حرکتی رو انجام میده، ساخت هر ویدیویی راحت نیست دوستان، شاید یکی دو روز وقت ببره تدوین بشه این اتفاقات براش بیفته تا آماده بشه شما بتونید این ویدیو رو ببینید. بنابراین سوالات خوب بپرسید تا جوابهای خوب را بگیرید. یه سوال جالبی که پرسش شده بود از ما این بود که آیا ما مانند حقوقی ها باید رفتار کنیم؟ یعنی چی؟ یعنی وقتی که حقوقی ها میفروشن ما هم بفروشیم و وقتی حقوقی ها میخرن ما هم باید بخریم. جواب این سوال هم بله و هم خیره. به خاطر چی هم بله هم خیر؟ قبل از اینکه ادامه جواب را بهتون بگم، ازتون یه خواهشی دارم. کانال من رو سابسکرایب کنید و این دکمه زنگوله رو هم بزنید تا بتونید راحت تر ویدیوهای من رو اطلاع پیدا کنید که هر موقعی که ویدیو اعلام میشه شما اولین شخصی باشید که اطلاع پیدا میکنید و زودتر بتونید اونها رو ببینید. دوست عزیز، ببینید، حقوقی ها دو دستند. یک سری از حقوقی ها حقوقی های سرمایه گذار هستند. یعنی چی؟ یعنی مثل بانک ها، مؤسسات مالی اعتباری و اون حقوقی هایی که یک پول کلانی از مردم جمع کردن، پول دستشونه و میخوان بیان به نوعی توی بازار سرمایه گذاری بکنن و به نوعی کسب درآمد داشته باشن. مثل خود شما، شما باید چون مایی توی بورس چون سرمایه گذاری کنی و کسب درآمد داشته باشی. اون حقوقی هم به همین نیت اومده توی بورس، فقط زورش از شما بیشتره چون پول بیشتری داره. یه قانونی داریم به عنوان قانون 80-20 که در اقتصاد دنیا همه جا این به نوعی میشه گفتش که حاکم هست. این قانون، این قانون میگه که همیشه 80% سرمایه دست 20% افراد هستش در هر مدل اقتصادی که شما حساب بکنید. در مدل اقتصادی بورس هم 80% سرمایه در دست 20% حقوقی هایی هستش که حالا توی بازار دارن فعالیت میکنن. منظور این که 80% بازار رو ما اگه افراد حقیقی در نظر بگیریم از نظر تعدادی و 20% رو حقوقی ها در نظر بگیریم، 80% پولا دست اون 20% است. پس اون 20% نقش خیلی مهمی در بالا و پایین بردن قیمت ها همیشه دارن. اونها هستن که میتونن حقیقی ها رو بازی بدن، میتونن بازار رو صعودی بکنن، میتونن بازار رو نزولی بکنن و خیلی از مسائل دیگه که حالا یکی دوتا ترفندهای بازیشون هم خدمتتون میگم که اونم جالب هستش. پس یه دسته از حقوقی ها اونجوری هستن، حقوقی های سرمایه گذار هستن. اما حقوقی ها یک دسته دیگه هم دارن. دسته دوم حقوقی ها حامیان یک سهام هستن. ببینید، هر سهامی که توی بورس میاد در کنار اون، در توی اون شرکت یه هسته‌ای تشکیل میشه به عنوان حقوقی اون سهام. این حقوقی دیگه وظیفه‌اش تقریبا این قضیه که دیدیم الان بیان سرمایه گذاری کنند و سودی ببرند و اینها نیست. این حقوقی وظیفه‌اش اینه که بتونه ارزش سهام اون شرکت را همیشه حفظ بکنه در بازار. پس جنس حمایت این دوتا حقوقی با همدیگه متفاوته. ولی وقتی که شما میای میبینی که یه حقوقی فروش کرده یا یه حقوقی خرید کرده، اونجا نمی نویسه که این حقوقی کدوم یکی از این حقوقی ها بوده. حقوقی نوع اوله که فقط برای سرمایه گذاری اومده، پول زیاد داره، مثل بانک ها، مؤسسات و حالا جاهایی که به این صورت حقوقی هستن، یا حقوقی نوع دومه، یعنی حامی اون سهم هستش که اومده داره خرید و فروش میکنه. برای اینکه مطلب قشنگ برای شما روشن بشه، بذارید که
بیشتر با هم دیگه تو این قسمت صحبت کنیم. ولی قبل از اون یه خبری رو می‌خواستم خدمتتون عرض بکنم. اگه یادتون باشه چند وقت پیش ما اعلام کردیم برای حمایت از یک کودک سرطانی و داروهای اون کودک که خب مبلغ زیادی هر دفعه باز خرید بشه، می‌خوایم حمایت‌ها رو جمع کنیم. شما عزیزان هم لطف کردید، کمک کردید، حمایت‌هایی رو برای ما ارسال کردید و ما روز عید فطر به دیدن این دختر خانم رفتیم و خیلی خوشحال شد. دو تا از دختر خاله هاش هم اومده بودن. کلاس پنجم بود که متاسفانه نتونسته بود امسال کلاس پنجم رو بخونه به خاطر بیماریش که خب باز شیمی درمانی میشد و قرار هست که سال آینده ان شاء الله وقتی که بهبودی کامل پیدا کنه مجدداً کلاس پنجم رو بخونه. براش اجرای گیتار کردیم و هدایا رو من خدمت این دختر خانم دادم. در حد یکی دو دقیقه یک کلیپی دوستان آماده کردن که شما حامیان محترم و افرادی که در این کار خیر شرکت کردید بتونید ببینید که پول شما به چه صورت مصرف شد. با هم این کلیپ ها ببینیم و ادامه بحث را در خدمت خواهم بود. دوستان عزیز، فالوورهای محترم و همه کسایی که توی کار خیر مشارکت کردن و هدایای خودشون را برای این کودک سرطانی ارسال کردن و من امانتدار شما، هدایا را همه را آماده کردیم که داخل این پاکت میذارم. امروز بخواییم دیدن این دختر بچه بریم. الان روز چهارم خرداد، روز عید فطر هستش، تقریبا ساعت 12 ظهر. این هدایا به همراه دو تا از کتابای خودم که سرگذشت دو تا از خادمان کارآفرین موفق هست، تلاش تا بی‌نهایت بر اساس زندگی نامه خانم کوتلی و هنر دستان بر اساس زندگی نامه خانم شیرازکی که خب امیدوارم انگیزه بخش باشه برای این دختر خانم. و عرض کنم دیگه این رو هم می‌ذاریم داخل این دسته شکلات و به همراه این هدیه میریم، چون مادرش گفته گیتارم خیلی دوست داره، هم براش اجرای برنامه گیتار داشته باشیم و هم این که این هدایا را تقدیمش کنیم. با ما همراه باشید. آیانی جنابش، فرشته مذابش، عریف تو نمیشه این قلب بی صحابه. هر جا که میرم مقصدی با من به دنیا اومدی، این عشق وقتی بهت فکر میکنم حس میکنم عطف تو رو میگیرم، حتی من از تصور این که به من فکر میکنی میمیرم. درد یه چشم از جر بشه خانه به خانه شدم روانه. عصبی این هدیه شد برای اینکه این آهنگا بلد بودی بخون. این دوتا هدیه کتابا شد برای خاطر چی؟ به خاطر اینکه تابستون داره میشه دیگه، و بشینی کتاب بخونی خوب. اینم که خب چی شد؟ کادوی تولدت شد. چند تا شد؟ 4 تا هدیه. آفرین. حالا بازم برات میاریم نفعی دیگه شد. خب پس گفتیم حقوقی ها دو جنس دارن. حالا ببینید، شما اگرچه تشخیص بدی اون حقوقی جنس اول که سرمایه گذاره داره خرید میکنه یا داره میفروشه و شما بتونی روی دست اون بخری یا فروش بکنی، برد کردی، دقیقا برد کردی. ولی اگرچه روی دست اون حقوقی که داره حمایت میکنه از سهام بیای بازی بکنی و مثل اون خرید و فروش بکنی، احتمال باختت خیلی زیاده. چرا؟ به خاطر اینکه ببینید، مثلا الان یک سهامی نمادش باز میشه، مثلا نماد خودرو الان باز میشه، چند میلیارد صف خرید میشه. خب وقتی چند میلیارد صف خرید هست، قطعاً من و شمایی که این سهم را داریم و نگاه میکنیم او چه صف خریدی شده، نمیاییم این سهم را در بازار بفروشیم. چرا؟ چون ما میدونیم که فردا این صف خرید ادامه داره و با قیمت بالاتری میتونیم بفروشیم. ولی این نماد یه حجم مبنایی داره. مثلا اومدن گفتن این نماد 2 میلیون، 3 میلیون، 5 میلیون سهم اگر که با این قیمت حد اکثری توش فروش بره، بعدا قیمت حد اکثر رو میزنه. اگر که
10 میلیارد به اصطلاح سهم خرید بشه ولی یه سهم جا به جا نشه، قیمت این سهم به روز قبلش هیچ فرقی نمیکنه. یعنی یه سهم الکی تشکیل شده و هیچ فایده ای هم نداشته برای سهم. اینجا اون حقوقی حامی سهم وارد بازار میشه. اون میاد از سهام های خودش به اندازه حجم مبنایی که کم هست و به اصطلاح میشه فروش کرد، مثلا همون 2 میلیون، 3 میلیون، 5 میلیون، حالا هرچی حجم مبنا بود، به همون اندازه حداقل میفروشه. حالا این اتفاق که میفته اینه که این صف چند میلیاردی که تشکیل شده یه نفعی داشته و این قیمت 5% اومده بالا. خب پس اینجا ما بریم بفروشیم مثل اون حقوقی که داره حمایت میکنه، خب قطعا اگر ما بفروشیم با ضرر بزرگی مواجه شدیم، چون فردا این قیمت رفته بالا. برعکس این هم صادق هستش، یعنی صدق میکنه توی این قضیه. وقتی که الان صف فروش شده و عرضم خدمتون، حالا یه صف فروش هایی میشه خیلی زیاد، نه وقتی صف فروش خیلی زیاد باشه، حالا میلیاردی و چند صد میلیونی باشه و چند ده میلیونی باشه برای سهم ها، از همه حقوقی حامی هم هیچ حمایتی بر نمیاد چون دیگه زورش نمیرسه. ولی وقتی که میبینه داره یه صفی تشکیل میشه، مثلا این صف چند هزار تایی تشکیل شده و احتمال داره که اگه این صف الان بمونه توی نماد توی بازار و بعدن مردم ببینن که صف تشکیل شده، اونها هم بیان سهامشون رو بزنن برای فروش و خب این صف طولانی تر میشه. اینجا اتفاقی که میفته اینه که اون حقوقی که حامی هستش میاد چیکار میکنه؟ تمام این صف رو به نوعی جمع میکنه، میخرتش، حمایت میکنه که این صف فروش تشکیل نشه. شاید در روز بیاد 2-3 مرتبه این کارو بکنه که صف فروش نشه. خب حقیقی و دیگران تا میبینن که خب صف فروش نشد و حقوقش داره حمایت میکنه، منصرف میشه از فروش این سهم و کلا صف فروش براش نمیشه. ولی خب وقتی هم هست که کار به اصطلاح در میره، یعنی هیچ کاری دیگه از دست اونا بر نمیاد، الان مثلا چه میدونم 500 میلیون سهم فروش شده و دیگه اون حقوقی هم زورش نمیرسه بیاد 500 میلیون سهم ها بخره. گاهی از اوقات اون حقوقی نوع اول هم تو این موارد وارد میشه، یعنی اون حقوقی که میخواد سرمایه گذاری بکنه و قیمت پایین خرید بکنه، تشخیص میده که الان قیمت کف کاناله، صف فروشی براش تشکیل شده و خب اون هم میاد و چیکار میکنه؟ سهم ها به قیمت پایین میگیره، جمع میکنه. اونها صف های بزرگتر را جمع میکنن، صف های کوچیکتر را حامی ها جمع میکنن، چون یه حامی یه دونه است، قدرتش کمتره، ولی اونها به خاطر اینکه قدرتشون بیشتره صف های بزرگتر را میان جمع میکنن. وقتی دیدین صف ها خیلی طولانی بود و یهو جمع شد، متوجه بشه که او حقوقی سرمایه گذاره داره این کارو میکنه. برعکسش هم هست، وقتی که مثلا یه سهمی صف خرید شده و الان قیمتش در سقف کانال هستش، اون سرمایه گذاره دیگه میبینه که فردا احتمال داره که این ریزشی بکنه و یهو میاد سهم ارائه میکنه، بریزم براش اصلا مهم نیست. خب شما اگه این سهم داری و مثلا توش سود کردی تا اینجا، شما دوباره روی دست اون دیگه بفروشی. پس بنابراین خیلی مهمه که شما متوجه بشی که یه حقوقی داره چجوری رفتار میکنه. یه سوال دیگه ای پرسیده بودن دوستان در ارتباط با اینکه حقوقی ها اول وقت چی کار میکنن، چه ترفندی ها به کار میکنن که صف تشکیل بدن، صف خرید و صف فروش. تو ویدیوی بعدی میخوام جواب اون سوالم بهت بدم، بنابراین لایک یادت نره، منو فالو بکن و ویدیوی بعدی رو هم که با فاصله چند ساعت قول دادن دوستان تدوین قرار میگیره، اون رو هم ببین. به امید روزهای خوب، خدا نگهدار.